درود بر شما. میخوایم این تستر یونیتی رو با هم بررسی کنیم. اول ببینیم چی داخل جعبه هست. یه پروب هست. یه کاتالوگ داره به زبان چاینا. این دوتا بود. دوتا باتری نیم قلمی، درپوش، دوتا سرپراب داره اینجا. هدف من اینه قبل از اینکه شما این دستگاه رو تهیه کنید اول کارکردها و قابلیتاش رو ببینید و بعد اگر تمایل داشتید دستگاه رو تهیه کنید. برای تهیه دستگاه باید به وبسایت‌های داخلی مراجعه کنید. خب بریم دستگاه رو با هم بررسی کنیم. خب این شکل ظاهری دستگاه یونیتی UT116C. یه دکمه ریل نوشته سلکت و یه دکمه کشویی. پروپاش خیلی سفته، بیش از اندازه سفته. خب قابلیت چرخش داره. این حالت چرخش خوبه ولی خیلی سفته. خب دستگاه روشن کنیم. دستگاه روشن شد. در اینجا در حالت باتری هست. 3 تا وضعیت داره. از پایین شروع میکنیم. حالت او، تست بیزر، دیود و خازن. در این حالت در حالت آتو هست ولی تو کاتالوگ این نوشته شده که این مدل که 116C هست به حالت آتو کار نمیکنه. حتما باید به کمک دکمه سلکت حالت رو انتخاب کنیم. الان رو حالت او هست. حالت خازن، دیود، اینم تست بوق. یه بار دیگه میزنم. برمیگرده رو تست مقاومت. خازن، دیود، تست بوق. خب تقریبا سرعت خوبی داره رو تست بوق. دکمه وسط تست LED و تست دیود زینر تا 22 ولت داره به ما خروجی میده. الان اینا رو عملا تست میکنیم. بالایی هم تست باتری هست. روی این تستر موقع تست کردن نباید جریان بیشتر از 2 میلی آمپر بشه. دو تا باتری قلمی داره حدود 3 ولت. ولتاژ حدود 2.7 بیاد اینجا نماد باتری دیده میشه. خب بریم یه تست بگیریم ازش. الان رو تست او هستم. خب اولین تست رو برای مقاومت انجام میدم. حدوداً 2.9. حالا بریم تست خازن. دکمه سلکت رو میزنم. رفت رو تست خازن. خب روی این خازن که این مشکل داره. یک خازن دیگه. خب اینم نشون نداد. حدوداً 6 میکرو. خازن بعدی. یک و 8 میکرو. کمی پروپاش سفته. انتخاب قطعات کمی مشکله. بریم حالت بعد. تست دیود. چیزی نشون نمیده.
در اینجا پراپ نوشته مثبت. مقدار 975 میلی رو نشون میده. این دیود رو تست کنیم. - 630. حالا دوباره برگردیم تست خازن. این تست خازن. ده نانو، 93 نانو. اینجا سرعتش خوبه. دوباره برم تست دیود. الان تست دیود. LED رو چک کنم. البته تست LED و دیود زنر جداگانه داره. تو این حالت چیزی نشون نمیده. اینجا نشون داد 2.14 2/27. خب بریم تست بعدی. تست بوق. تقریبا سرعتش خوبه. دوباره اومد تست مقاومت. این مقاومت هم اندازه بگیریم. - 994، همون 10 کیلو. خب حالا بریم حالت دوم. پس این 4 تا حالت اول. تست LED و دیود زنر. دونیم 2.3. حداکثر ولتاژی که به ما میده 21، همون 22 ولت. حالا یک زنر رو چک کنیم. این زنر 4742 12 ولت. این حالت دیودیش 744 میلی ولت. حالا ببینیم زنر چند ولته. 11.63، تقریبا همون 12 ولت. یه گزینه دیگه هم داره. تست باتری. ما وقتی از این تستر استفاده میکنیم نباید مدار روشن باشه، نباید جریان تو مدار جاری باشه، یعنی مدار باید خاموش باشه، چون این دستگاه بیشتر از 2 میلی آمپر جریان رو تحمل نمیکنه. حالا یک باتری رو باید چک کنیم. 2.3 ولت. پس ولتاژ باتری رو هم میتونه نشون بده. یه مشکلی که این دستگاه داره که دکمه آف نداره، یعنی شما نمیتونید اینو به صورت دستی خاموش کنید. تو مدل‌های دیگه‌اش که 116A هست دکمه سلکت باعث خاموش شدن میشه، ولی تو این مدل دستگاه بعد از 10 دقیقه به طور خودکار خاموش میشه. یه دکمه ریل هم داره، همون دکمه ریلیتیو، مثل سایر ابزارها هست. یعنی میاد مقدار جدید رو بر مبنای مقدار اندازه‌گیری شده میسنجه. تو بعضی از قابلیت‌ها باید روشن باشه. حالا در حالت او فشار بدم. در اینجا فعال نیست. رو خازن فعال شد. تست دیود فعال نمیشه. تست بوق که اصلا. بریم تست دیود. در اینجا فعال میشه. پس بستگی داره که کدوم گزینه رو انتخاب کرده باشیم. دستگاه چیز دیگه‌ای نداره. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.